پس مریم قدیسه برگشته، اما این بار تنها نیست. آیا این فرزند توست؟ او که ازدواج نکرده. بگو این عکسیست. یعنی چه؟ به چه اشاره میکنی؟ از او بپرسی؟ ما را به مسخره گرفته ای؟ این چه بازی جدیدی است؟ از ما میخواهد با این بچه سخن بگویی. مریم، تو ما را دیوانه فرض کرده ای؟ گناه عقل از او زائل کرده. چگونه با بچه‌ای که در قنداق است سخن بگویی؟ میبینید کارمان به کجا کشیده است؟ از ما میخواهد با نوزادش هم سخن شد. پس معطل چه هستی؟ جلو بیایید و با این طفل گفتگو کنید. من از طرف همه شما که در اینجا حضور دارید و شاهد هستید با او سخن میگویم. بچه جان، تو کیستی؟ خودت را برای این جمع معرفی کن تا همه بدانند. و آنگاه طفل در آغوش مادر لب به سخن گشود و گفت: من عیسی مسیح بنده خدا هستم. خداوند به من کتاب آموخته و مرا نبوت داده است و هر جا که باشم برکت خدا همراه من است. او مرا به نماز و زکات امر کرده است تا هر وقت که زنده باشم و من مأمورم که با مادر پاکم مهربانی کنم و جبار و تیر بخت نباشم. سلام بر من روزی که متولد شدم و روزی که از دنیا خواهم رفت و روزی که دوباره مبعوث خواهم شد.